با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس FX 506 Li رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. در هنگام باز کردن پیچا به اونا دقت کنید، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و موقع بستن دستگاه اگه اشتباه ببندین ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. رم این مدل دستگاه رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنم به باز کردن قاب دی دستگاه. دقت کنید موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندین، چون ممکنه قاب دستگاهمون بشکنه. به این صورت. خب بعد باز کردن قاب دی دستگاه رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم من ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد جدا میکنم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنم به این صورت و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم به این صورت. من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.